هر روز مثلا همین تو لباسه چه که چلوان چه روی لرد تو فما پلانه وقتی بی آن صبح آن نام نمیذاره که نوچه تو نبی مزاره رفت خم ازاره که بچه مجبوری زارش کن الهی بین نه هم باور نجد الهی بین بیت ساره آخر شی بین بیت ساره تو خشی بینی جا کویسه هیست سار نه هم باور نجد اما خیلی خوبم باورم شد تو زیان نفهمی اتفاقا تازه فهمیدم دوران چه خبره مادر تو زیان نفهمی تازه فهمیدم دوران چه خبره مادر تو زیان نفهمی تو بیاد بیست تو بیایا نامنه امضا کنی اومه نشستی خیلی هر روز که چایوان چه لیدی رفتی نامو تو چه ربطی داره که برای امضاش کنه سیچرا مثل رب داره چه؟ به تو چه ربطی زمان داره؟ بسته که متو نبوده به تو چه ربطی داره؟ متو بوده در بعد وقتی کی به تو اومده؟ صاحب تو انچه تو نیده میری بایستی صاحب تو بوده در انچه تو نیده میری بایستی منه بسده ته میری بایستی منه؟ نمیاس اشتها صافتونه چه دونه و چیدن که 100% محکوم شی کنه نظام سیستتی بونه ایلکی اینکه 100% محکوم شی کنه یه زن دیونه چی معامله انجام داد نه معلومی بود چی دیونه نامنه با 50 تا امضا بردم دامش گام بیان حالی یه روز یه دی همش گنتی چجوی زمان بسته معلومی بود یه دی کلن گفتن این زن چلویی چه دیونه برای سر خطا خدا بچه چه بچه سر بچه چه اومد یه دی برای نامه نیمزا کن کلی یه دی گرن این زن دیونه معلوم این بود زن چجوی کلی یه دی گرن تو ستا زای دیونه و کسخلی چه خطا خدا توی منه تو ها با این چیه؟ این نه یعنی نیمنی چیه؟ این او پیایی چه دوشو ما بیده بیده این چه؟ سی شیوان دواسای دواسای آن رو به نامه امضا چه بیسی کنم؟ میرن نامه امضای کنن تو اجاره کنن تو خم اجاره کنن نه؟ پوله کسی چی تو دوا خود؟ زمان بسته چی تو دوا خود؟ تو این همه چی منش نشستی ما بس بذار بسی تو این او هر که من توش نشسته هر چه بو تو من چه توش بیشتر داغت تیره هر اینتنه؟ چه؟ تو چه بیشتر داغت تیره؟ هیچ انداغ دیدم میره والا سنانی داغت تیره نگاری برای یه جریانی خیلی خوشحالم یه جریانی وحشتناک خوشحالم که یه این آدمی مثل پنه به ایش نه فهمیدم ذات چقدر کثیفه معلوم ذات کثیفه یه نده فهمیدم ذات من خواستم حرست ندارم چه دروردم ذات کثیف نشونده حرس میده حرست درورد من بس ما اوسا آخرش همه تا محکوم کرده متهم ترسی محکوم کن محکومی محکوم دیوونه دیوونه زنجیری محکومی دیوونه حالا به او خدا دیوونه خونه هست نمیاد ایره مردم ایزنی ایره دیونیه لیزنی عاقل هیچ وقت دیونه خونه قولش نکرد یه عاقل با قولش نکرد نه دیونه خونه که با یه دیونیه لیزنی من یادم دیوونه زمان بویرم دیوانه تشنجی بختش فاس بخت دیونه اسم زمان بویرم ای بختش فاس بختم هرچی چه جپشی زنم نونم زهندش چی بود خیلی آقای دیدم خوشحالم که همین اولش فهمیدم چه آدمیه زمان بویرم خیلی خوشحال نامه امضا کن زمان بویرم نامه امضای کنم
زما برو نامه امضای کنه الان ایسی منم نامه امضای کنه میگم باید بخشین بره. چه منو خونم باید بره میگم بخشین چه منو نخمه زنده باید بره بگیتن باید باید بره جام خوبه بهتر همون چی بگه جام هستم اونم هم هستم نه اجاره خود سه زیر او را خود سه زیر نفهمی که اونه چی که اونه تنه دنیا همیشه که چی نیست که یک دیونه مثل تو بیا بفروشی و یکی هم بیا من تخلیه کنم بگم مجبور. اوه تخلیه کنم مجبور. نه ایچه نیست مجبور خونه فراتر با تحقیق می بگیتن اینجوری ها نیست دیونه اونه قانون مشخص کرده چه قانون یا وقتی پاکن داده قانون میگه آدم دیونه نیست در نه. معامله کنی قانون اومدی تامن دیونه هم وقتی پاکن داده تا ندیونه ستا ندیونه آقا سارا الان یاد قانون نمیاد شتم چخت سارا چی کنی؟ سارا الان سارا بیا ایرا قاضی هم بیا چی کنی؟ خود رد داشت یه ایسی پیره سارا قاضی هم دیدی خود زما قاضی هم برو دیدی زما برو روزی خامران دادگاه خانسی دیونه شاهد رفت خط سارا تی کبران بورا ساران بورا خام نبری زما برو تو فرصت بورا اینا نبورا که موقعی که تو دیر شد دیونه بودی دیونه مثل دیونه تو باید زنه دیتا پس تو باید زنه دیتا پس باید چند زنی؟ باید زنه دیتا پس یه دیونه تشنیزیه دیونه تشنیزی تنی شد پس باید زنه ایوای ملا شهربانو من تو من همین حرفله دیگو یه مردی مثلا بیارم سی شاهدم همه چه زنه اخوان تی دیونه مثل دیونه بون بعد وقت 20 ساله آی بعد دیونه وقت تشنیزی بختش واسه بختم وای یا چرا میزنی نگم بختم موری نگفتی شو بگه هر چرا میزنی نگم موقع وای بختم واسه بختش هرچی چی جفتش ایوای مکو ایبره نامه نیمزاد ویا پایرو ایبره نامه بلکیا ویا پایرو تا خو امضای کنی برای نه ویا پایرو تا خو امضای کنی انگشتی زنی الان باید امضا امضا کنی پیرتی الان پیرم نیستم الان باید چراش کنی زنه اسرائیل کنم تو نه میتونه باید چرا کنی چه بشینی ایلی خیلی مجوز ایلی خیلی تیپاکی داده همه هيسال مخمر عمر وبدلاي إذا نمت تخيم بالا بيو مالی چی؟ سال مخمر وای برو نامه نیوزاکو لا تنسيش من نعمل ذاك المال وای پایو يسون برام نعمل ذاك پاتی؟ برو نامه نیوزاک نعمل ذاك شيئا نعمل وای پایو رضا چه باید پیام ملی صحبت کنه بگه همه چیگه بیل می دوی راسته تو پیاته مخل چیه تو پیاته زدی که نسی پیا تو پیاته مخل چیه صد تا تو پیا بیا تمنه ایرو بو سارا در دست سارا تو زون بسه یعنی غیر دست چراش کنی نبوده سارا چه بالات سنال به سارا بود چه مالا نه ریال چرای دم کسی نه چرایشی که نه نه هیچی بدیچ راحت های زنده میگی باش والا باشه میگم نه والا راحت و پاکیزه زنده میکنم پیا هم هیچ قلتی نیده همه چی بینی سیخم راحت زنده میکنم همه گوی زنده کردن غیر یعنی وقتی آرو تا آزه خان شروع کنن یه صفای وی باز برم وقتی فهمه این چیه همه این میا بویه اشار یمی چه ده همه این مو اشار یما چه ده همه این رو بویه در خفا بود چپت بودوز و چپ لیشوت بنا یک چپ لیشوت بنا یک خفا بود
حالا ایبینی اگر چه همو چی بگو پنجشنبه چومه همه سیسی ثابتی همین تنه چه همین تنه نه بیچاره تنی بخ ایش کنی ترمینه تو کنه ده هرچه ممنه تو کنه بدار اولا خطر نای میره اولش در دین داشتم هرچه ممنه تو کنه بدار ایره منه چه بلای بستش فقط وای سوسته که تو فقط وای سوسته ایره تو وای سوتیه چی وای سوسته کو هلای بینی همه چی به وقتش تکرار کن همه چی به وقتش خانم شهربانو خالدی همه چی به وقتش هر چیزی به وقت خودش حوصله نداریم همه چی 10 بار توضیح بدیم ولی موقع عمل نشونیدم چه خبره موقع عمل مشخصی بود فقط صبور باش زندگی ادامه دارد فقط صبور باش فقط صبر کن من چه بلایی به سرت بیارم شهربانو تیه چی نه به دستیم ثابت شده ای واسه که مثل سگ پشیمون بی هرچی بگوی منه بوخش محل سگم ود منم حالا صبر کن حالا زیه سی گوخری هست حالا زیه خیلی هم زیه شهربان سی حرفت فعلا خیلی زیه به موقعش باید صحبتی کنی ما الان صحبتی کنی سی چی؟ الان ما صحبتی کنیم سی چی هر چیزی به موقعش حالا صبر داشته بود به قول یارو گفتنی شاهنامه آخرش خوشه شاهنامه آخرش خوشه شهربانوی جریانه ده همش فقط خدا منو دوست داشت که بفهمم با چی زندگی کنم فقط این خواست ما بفهمم با چی زندگی کنم فقط همین جریان منو خیلی خوشحال کرده همین جریان من خیلی خوشحال کرده فهمیدم با چی زندگی کنم این مدت با چی زندگی کردم این جریانه خوبیشو همینه انچه یالا کاپیتان بفهم دستم بنده بیا داخل کاپیتان یالا یادت بفرما خوبی؟ سلام دستم بندی؟ خوبی؟ تشکیل سلامت خبر چیکین خوبی؟ شو سلامتی تماس جاتیم بنده خدا چی همین که دیروز هم ایزابی؟
خدا نبلیش که اسم حتی درگیری مسائل مکزی اصلا بحثی نیست که بگیم شما حالا به هر نحو ما کمک کردیم گذشته ما هم باید همون که بگه هرچی دونیم راهنمایی تو کنیم. من دست در نکنه ما در خدمتیم. حالا موقعی که مدیران با سندی که خود دیری خود دونید چه خبره این خانم دیگه به هر نحو این سند زیدی به نامش و اجزاش به نام نو دل خطرناک نیست. انا ما که شکایت کردیم دوشن گفت درست حرف تو او آقا هم شکایت کرد چنانچه دور پیش مخابره که جناب عالی محکوم بود این قید شرطی بوده درسته؟ یه قاضی تصمیم میگیره اگه بخوای دخالت هم کنیم و حکمش 100% زندان. او آقا هم حرفش قانونیه درست علاوه خانم شما بد کرده ولی به هر نحوی یه سند رفته به نامش. خانم یه دیونه‌ایه. حالا تا بیا قاضی بخواد تشخیص بده که چطور سند رفته به نام او آقا طولی کشه. باید ما حالا یه طوری راضی نگهش داری آقا نه که فعلا این خونه بمونه دست خود تا ببینیم حکم قاضی چی بود. نه محکوم میکنی اون نفری که به خود شما علی جان اسم سری عدیبی ها عدیه الا علیزان هر چیه محکوم شکنی یا نه که خونه ترگردی فعلا چه من ندیکنم زن سرمون چی بگی دست در نکن دوشومه همون چی بگو با ما یه همسایه سایمان اشناختی امید یه قولی بهشون نامه یه قولی بهشون نام که فردا برای ما صحبت کنیم الان وکیلت دیگه چه باش تماس نگرفتی؟ وکیل زیاد همون چی بگی که خب منیان سلام زنده مملتی من همون دست وکیلم تشخیص دیدم که این کاری که میخوام انجام بدم در حال من با میتونم انجامش بدم بگه خب اگه تشخیص بیه خیلی از چیزا تشخیص دار بیره به نفس نمیتون میشه جنابالی ولی فعلا تشخیصی نیست فعلا باید قانونی کار کنیم یه خیلی شکلی همون که یه ماه وظیفه داری در کنار تو حالا قربان همسایه قربان که کمک میکردی نابالی هم هستی همون چی بگم قبلا کمک میکنی در خدمت تو بون هر راه قانونی بون ما اونیم جلو تو درسته که ما دیگه داخل کار نیستیم ولی به هر نحوی یه جورای سر قانونی داریم چون خیلی دوست دارم واقعا نیام زنده تو فعلا این سری موضوع خوام دخالت کنم وگرنه میخوام زیاد اون تو تحت فشار شما کار انجام ندید ولی به صدا تو چون یه بار شکایت که مطمئن بود با این سندی که مدیرم سر یه هفته یا بین 10 روز یه نهایتا حکمی که تخلیه کنیم بهش دیدن که سرباز بیایی رو بنداز تو بیرون چون سند داخل دستش شما شکایت چه این منوال قانونی حلی بود ولی فعلا سند دست و آقاه طبق قانون الان او آقا مال چی خونه تا شما بیان شکایت تو بخواه بررسی رو بود برسیم به چیزی حداقل 2-3 ماه طول می‌کشه بهتر هم دونید الان وایسین تا بریم باشون صحبت کنیم و سلاح هم که رو بیره ما 2 ماه حالا اجاره هم میخوایم بپردازیم یا به هر نحوی باشون 2 ماه آقا بهتون وقت بدن شکایت نزنه فعلا سر پرونده قبول دارم حرف ما حرفم اون چی میگه هم منطقیه هم بوی قانونی ده ولی خب جریانی چه حسه درسته جریان بین تو و خانمت و آقای درسته؟ ما شکایت اصلا یگانه شناختی؟ اولین بار به تامو بهت بگم این کار استنی یا آقا فقط دنبال هم ماجراهای و یه سند اینه پول نقد هر کی پول نیاز داره واقعا بیای زمین ازش خریداری کنی یعنی مفت خریداری کنی من خودم کامل شناسمش الان هم سند دست و آقایه درست شما شکایت کردین ولی قاضی نیا روی خونه دست شما بود تا شکایت شما بررسی بود شکایت شما در حال بررسی تا این سند مشخص بود یا به نام شما یا به نام آقا ولی فعلا در حال حاضر سند به نام آقای و آقا هم یه شکایتی بزنه فوق زیادش قاضی کشید یه هفته طول می‌کشه که این دستش شما نامه سرباز بیاید جناب عالی بندازه بیرون ایزیا هم کاش دخالت کردی یا نخواستی بخوای رفتار از جلوی سرباز انجام بدید تحریش کنی جبنی بین فوق زیاد داخل زندان زاد یا خطی مونی و زندان و بعد ساعت هم که به قول خود روی خانم زیاد صلاحیت نار یا به هر نبی ما میخوایم زنده تو دخالتی ولی به نظر ما
چیزی که با صحبت هدی بود بهتر اینه تا بخیر به منهای قانونی انجام بدی بود. چون دونی خود بهتر دونی که چه عواقبی در انتظار میره. ریتسه ایزا الان بهترتی که هرچی ورا رسد دیونه کنه ها ایزا بهترتی چه صافت آشپاز که دیونه ای که من هرچی کنه من هرچی من از هرچی ورا رسید تا پیا یه دیونه یه روانی نو یه تنه همش تا آخر همش خیلی آخری آخر ما نه آخر کرد دیونه روانی ها اسم یه قیافته من هرچی ورا رسید تا حرف لتاش زنی تا همینه حرف زنی به یه خدا تو لیاقت تیمارستانه تیما خود بابا تیمارستان بعد وقتی فعلا 20 سال این بحث ولکی فعلا بحث خانواده که یا سقف بالای سرخشه ایکی دوست سالمه داشتم دوست داشتی نه دوست داشتی دوست داشتم بهتر رد داره برای پیکار بهتر روان رد داره روانی اسمته روانی چه صافت اشقار مردا همش دونیم چی روانی زویتی شاید فعلا این بحث ولکی نه این روانی نه تا خطا خود نه به هم حضرت فاطمه بگی زنم پوزه چه پوزه برا پستره بذار روانی حالا کاپیتان به خدا من دوست دارم مثلا علات دستم در نکن دوشومه یه موچی بگو پادر میونی چه دی زهان هر چردی ولی حقیقتش هیچ بیام و نظر من نه کار درستیستی خم بیبو برای اگه آقا تو دونستی که مثلا اینه سیچه قیقه ازار امضا کردی الان ما اصلا خیال راحت بود بابا چون ما قیدی که نیستیم داخل موسیقی امضا بزن سیمش الو سلام خوبی؟ وقتی خوبه با حقیقتش ما داریم با هم صحبت دیگه چی کنیم ولی به نظر داخل منطقه ای بیاین همین رو بهتره تا ما بخیم بیم رو نه شما بیاین همین صحبتی با هم میکنیم ولی بگو چی دیگه تنش چیزی یا به هم نهی بگه خیلی بیا ایه سرسلار کنیم میگه حقیقت باش نه شما بیاین فعلا یه صحبتی با هم کنیم نمیخوایم بگیم چیه دیگه قربونت خداحافظ میشه زعفره حالا شما باشون صحبت کنیم با صحبت همه چیه دیگه به وقتی ما باید میگریم که شما سر پرنده توی کار کنیم هر بابت اینجوری امضا بزنیم رو با مستعذری آقا ببینیم میتونیم داخلمون نامه ذکر که موقتا فعلا به دلایل خاصی یا چیزا شما فعلا واقعا حق نداری فعلا این کار انجام بدیم ولی فعلا نکنم این نامه نداریم ما تخلیه فعلا صفت حق مالکیت اینه میگم چه واقعا همیتر مستعجلی ها داخل یعنی شما همیتر داخل بزنید با تکلیف مشخصه بود اینه هم شما نکنیم بیرون هم واقعا آن مستعجلی ها داخل قانونی هم بزنید تا تکلیفی خونه مشخصه ما بیم اصلا صحبتی واقعا هر سندی موسی بعدن که شما مستعجلی ما بنویسیم بین پنکی میره فعلا بیو بشیم حالا تا چی زمان شما کو رفتم خیلی وقتا دوست داشتم
تماس باشم. Hello. No man? باشه نزدیکین این کوچه نیست کوچه خب بیاین ها بیاین داخل کوچه این سر بخش خمار خوشون بود ماشی اشتباه يلا يلا بفهم سلام بفهم السلام عليكم. سلام سلام خوبی؟ سلام آقا. حالت خوبه؟ راحت. من روزی. بفهم. یه مال ای پس چه دی نومی داخل معذرت های زیان درست کنیم؟ قرار بیایم خب؟ هیچ قراری نبید دایزه پس این قرار ما دوی صحبت کردیم فرما قرار بیایم درست کنیم زیان کردم گفتم یه جریان پرنده دادگویی دارم حد و بیده خدمت معنی گو آقا خیلی چه قاضی بود آقا تو خیلی بیو بشین ساختمون میرمه ده دلستی نه نه با قرار بیایم رو بیایم تا درستش کنیم با خدا به خاطر دایه قرار بیایم درستش کنیم این زیانه خیلی چطوری درستش ما قرار بیایم ساختمون ما مردانم قرار گفتیم آقا یه مولدی خیلی گفتیم آقا یه مولد ماه دیمی آقای عزیز مورد چیه خواهم ساختمون کی نورده بود ساختمون مال خمه ساختمون پیچ دام مال خمه این وجدان ده همیه نه؟ هادی اخدا وجدانی بس پیله بس پیله وجدانی در کار نیستش اسمام ما یا ساختمونمونه بین یا تو هر جوری هم شده ما به خاطر یا آقا قرار بیان رو برای یه مولد ماهی بینیمید دمه هم خیلی خدایش خیلی اصرار شه یعنی عمرنی کار نیشه شاید به دما هم نچشید جریان بیخواه خب بدید جنابالی می دوشت گفتم اون روز هم به تیگم 1000 بار گه به تیگم فکر ساختمونه و سید سر خب نه من باید فکر ساختمونه سید سر من سرمایه تکپ نکردی من مال که نه به جای ساختمون درسته به فکری بود که اون پیک کرد من مالی که ساختمون من نیفروش ساختمون مالی که ساختمون نه به ساختمون نخوام به ساختمون نخوام پیل نخوام نه اسلام نیبو اگر یکو هم قانونی رفتار کنیم آقا زنگ بزنیم بیان آقا نبونه در یا آقا نباید دادگاه چلانتری هر چی بود جوری دونی رفتار چونچی قانونیشی ساختمون در لازم مالی مانه آقای محترم هر جوری دونی به نفت رفتار خب مشکلی ناری ما شکایت کردم ببین شکایت جنابالی نکردم شکایت و علی نکردم الان پشت میدیر زندان شکایت خانم کاری و اینا رو کاری هم دار و چی فقط موی ساختمون پیدا آمده داشت الان هم جنابالی ده خیلی چه بخوام میکنم میتونم یه فرصت جنابالی خود متحری یا مجردی؟ ما متحرم ساختمونی که من زندگی کنی مال چی؟ مال خمه مگو بوی مال خانم خب دیگه خب اسم خب وقتی بزنیش اسم خانم یا بو اسم خانم دیگه زیش اسم خانم در مال خانم که؟ دیگه مال خانم دیگه یه بیری
همه یه تا قانونی رفتار کنیم آقا زنگ بزنید یا آقا نبونه در تا من داخل ساختمون رو میشینم. زنگ بزن ما برگه دارو. قرار بی روز مولد بگوزیم تا پیش ما پرداخت این داخل سه. ببین هم آقا دوچی یا آقا هم قرار همسایه بسی مانه بنویسی. دیگه خب سرسای مانه ایشنو دستش در نکنه اومه بینی مانه جلو دوست نهاشه سرسای محل و این اتفاق بیاد ولی هیچ بیام قبول کنم که تصاحبونه بیام اجاره کنم این کار به هیچ وجه انجام میدم خب دیره بدون شده خود یه خبر رفتاری کنه هر به ساختمون رو سکا هر جوری که دوست داری هر رفتاری که دیگه خواهد انجام ولی یه نبیرون بگه خب من به اندازه یه سر سوزن ها به حقم میگرد نگیزم من نیگزنم من نیگزنم ببین من 10 بار تا حالا گفت حق دونی چنه پیل تمنار پیل نکورد هم به کاری پیل نه به ساختمونه خوام ساختمون ببین ساختمون نخوام. من حتی فاکتور این کاشین بینی چی کارشه من این 10 سال پیشی درست حتی فاکتور این کاشین هلا اونم کاری دارم من کاشیت یا هر چی فاشتر اچ داشته بود من فاشتر پیلی چه رخت من حساب شد دارم وقتی حساب کی ما پیل رخت من حساب خانم با ما چه ربطی داره ما شکایتمون هم که امام محله دیدم معنونی این رد گفته بود ولی ساختمون به هیچ بد نیست ما کاری نه یه دیگه زنده خودونه ولی ما ساختمون پیل دامه ازاش وزای پیل من فقط ساختمونی خواهم چه مثلا بگوی پیل تبرم یا چی نه قبول نیکنم فقط ساختمونه بشی تابه یا ایشیدم یا با خود مرال قانونیش تیشی کنم به سلام بیانی ساختمون عربه بود هر جوری دونی سکا مو بعد گفتم هر جوری دونی رفتار ایمان نه دست پا بسته این که بیه مثلا آقا ما ایران قانون ایران ما آخه موچی بگه پیلیل قانون همه شی ما آسفالت کرد هر جای تریم رو ایمان کار قانونی انجام میده اینه اون چه دیوانی را ایمان کار قانونی انجام میده ما در خدمت قربونه ما در خدمت خب ایسو بعد سیکنی به نظر تای کاپیتان به نظر باید تشو مثلا همینی محلی شناسنه باید بخاطر ایساس را برسه بیره یه حرفی بزن که مثلا یه آقا خانه او بود سوی چون بخواد خود دونی حق معامله حق معامله ساختمون میسه یه مولد کوتاهی حق به هیچ وجه با جناب عالی حق معامله حق باطنی حق معامله نه اخلاق نه شرعی هیچی حق باطنی خودم دونی آقای عزیز ما این ساختمونه بگه خب بازن هم هیچ مشکلی نداشتیم درست زن من همون چی بگه صحیح سالم همه جور همون چی بگه با هم بیم حسیم بگه خب یه اتفاقی دست این ساختمون انتقال دیم نامشی کم به دکتوری داشتیم حقیقت درست کم به دکتوری داشتیم این ساختمون انتقال دیم نام بعدش هم الان که بری سار فرات بشه ما ثابت کردم که این زن حق اختیار کامل نداشت تموم خب مشکلی نه قاسم یه نشتی درسته بی خب آقا الان هم آقا قاسم حق داره نسبت به حرفی که زنه همسرش زورایی نباید کار انجام بده بدون ازادش و بدون صلاحیتش انجام داره متاسفانه کار رو بیدیه به هر نحوی الان اشتباه از قاسم به که زیش به نامش اعتماد الان من هم دقیق الان در حال حاضر ساختمون مد دقیق به نام همسرمه درست اینطور باید بگم همین زمین که خریداری کردیمه بنا به مشکلات تیم زمینش به نام همسرم چون پرونده دارم و هزار جور سن قضاویه دیگه قاسم هم اعتماد کرده زیش به نام همسرش درست یه مشکل که پیش اومده دیگه به هر نحوی نباید انجام داره کارهای خانم که بدون اجازه‌ش کار انجام بده ولی در انجام داره الان هم شما هم ما نگون شما حق نوری نسبت به ساختمون شما هم به هر نحوی کستون رو کلار گذاشتین یا به هر نحوی پول دین این ساختمون خریداری که این سری قان کلار ری وسط که فروخته میشه جفتتونی وسط شاکی یه مراحل قضاوی داره بعد هلو اون جنابالی به پیل تو برسین یا بس درسته که پیلون بی ارزش رو بیره ولی نیان او پول بدن به شما پول شما نه خود بهتر دونی نه خودونا به او آقا که علیزان اسمش سنه او آقا که پول ازت گرفته یه خب او آقا که پول گرفته سری اینطور که مشخصه هیچی هم به خانم شما نه درسته پولی چیزی نه ما پیلی چه انتقال دارن پرینت همه شم داره انتقال ایسی خانم خانم داشت علیزان شخص نیست خب همه چیز درستی بود او پولی که شما اون با قاسم نیست با این خانم و با او علیزانه چی او کلوردا با هنه سود پولتون حسابی کنه قانون این دو ماه که پول تو
به تیجه زمین روزی میگه که باز اومه متکنی گفت آقا میخوام این سنه برم جلوی علی زندان آزادش درسته. ما گفت بله. بعدش اومد یه مبلغی به قول خودتون واریز کردین حالا هر چی بله. میگه خب این حالا بیتیا یا خشتیا این من ریته میگم جناب عالی هم خبر داری چه ریزان کلاور داره هم جناب عالی شریکش یا آقا میره گفت سند ببین به من تا ما الیزان هم آزاد کنم بله اینو همش هم نوشتم زیر مثلا این همش همش گفت الیزان نیشناسم مثلا ما اصلا همین الان نمیگم آقا شاید ما الیزان یه رفاقت قدیمی داشته بود ولی الان ما کار دادوش الیزان دیگه اصلا یه آقای شیگوی من نیشناسمش ایسی که رفاقت قدیمی دوری ما ایسی 4 روز دیگه ها کر خاله این یه هفته دیگه آقا بله ساختمون خم الیزان خرید ببین آقای نوروزی اصلا یه حرفی میخوام و بزنم بگه خب همون چی بگه پیرمدر دارم میگن 100 کلام 1 کلامش کش جناب عالی ایتری الان بگه خب ولی سی بره شکایت منکنی درست ولی سی بره مراحل قانونی نتیکنی هر چی به دست یا کوتاهی مکنی بگه خب درست تا یه نتیجه برسی ایتری هم صبر کنی تا ما یه شکایتی چردیم بگه خب من قانون طرف نیجره قانون طرف حقیقت ایجره یه شکایتی چردیم اگر شکایتم به نتیجه رسید بگه خب ما دیگه به هر حال آقا تو خود دونی و پیدی چی دیگه ای آقا هر شکایت من به نتیجه نرسید اون محکوم رو بیا ده دستی ساختمون رو تحقیق آقا الان شما خواستن این حرفت تو هم کامل داره ولی دروغ چه اضافه بیام می‌کنی. امضا دروغ کنم می‌دارم. بگم مستاجر ای آقایون نه، مطمئنم بیام شما- امضا کنم شما- مستاجر کنم صبح نه دادگاه سرینش- اقامت مالیکیت یا آقا قبول داشت اینش که مشکل به نداشت هیچ تو قضیه‌اش مو مستاجر شیو بیرون به هیچ وجه تو نه. قضیه‌اش به هیچ- نمزای زیامسیش بیا به ولی هیچ کارت اشتباهه ما تو کارم گفتیم اشتباه. یه قانون نیشناختم نه یا آقا خیلی گم آقا ما یه رفاقت قدیمی باید الان داشتیم گفت رفیقیم رفاقت قدیمی آقا رفیقی با الان کاری الان و رفیقی و چینا رو ما الان بس ساختمونه الان بس میرینه جناب عالی و می به این خانم گفت میخوام یه قان از زندان درسته. آزاد کنم ها درست سند ازش گرفتیه درسته درست بعد این پول بیام نیست و بقاسم پول ریختی به حساب خانم شما ما حقیقتا خانمم خوش یه مشکلی داره الان یه حرفی بزنی نیم ساعته اصلا یادش نیست طرفدار چی بی میگه خب اومد گام روز اولی چشگام گام آقا این ساختمون سیچه فراتی گس همه ساختمون نفراتم این آقای نوروزی و علی و منی رو این موطن نمت شدن که خیلی سنه بیم بگیرم صبحش من زنگ زدم روزی که زنگ زدم بخواد درست زنگ زدم نوروزی که آقای عزیز من پرینت حساب 500 میلیون واریز شدم به حساب خانمه پرینتش دارم درست اومد و زن ایگام برای پرینتش دارم ایگه نه پیلیتی واریز نشده نسیم ایره او رو من بانکی شاورزی ایگه آقا فیلم حسابش هست مبلغش نیگه حقیقتش دیگه خوش باید بیا فیلم حسابش هست با شناسنامه‌اش یه رو گذاشته رفتم بانک شاورزی یا آقا فیلم حسابش هست ولی خوش باید بیا دیگه اصلا ما شماره حساب بانک شاورزی ندارم هر جریانیه بگه خب هر اتفاقی واسه اینو به شناسنامه‌ش هم سوء استفاده شده حتی این وکیل آقای نوروزی جناب عالی دیروز یه قولی بعد دام میخوام که مشکل ما حل کنه جعفر علی اون مشکل که دو ساعت بله بله جناب عالی میخوام اینطور که میفهمم دیروز اصلا یه حرفی زیگوی میگه نیشناختم ما زمین از او آقا خرید رو کردیم ولی الان قاسم میگه جناب عالی و میره زمین نت کردی گفتی خام کسی نه آزاد کنم الان بر نوی و آقا و علی آقا درسته اصلا گام یک کلاوردار شیادی اینطور که مشخص جناب عالی هم باش دست دوری منی قضایا بود چه دستی دارم میگم آقا یه رفاقت قدیمی باید داشتیم دوش نیش نه دیروز گفتی من نیشناختم یعنی دلمو چه؟ گفتی دایی سکون تو قرار بی آقا نرداری بیاری دایگاه عزیز هزار ما بار به خاطر جناب عالی گفتم آقا مشکلی نداره دمایده میشه آقا اجاره نشی ولی بازم میخوام ره طرف آقا چیزی نمیجری اجاره نشین بازم میخوام ره طرف آقا نمیجری الان ایدمش جناب اجاره عالی. نشین چه سیغه یه چه تایه ساختمون نه ما اصلا چی دیگه ساختمون اجاره باطل؟ بنیره نگاه کن یک اجاره کلاورداری اصلا اجاره بنیره اصلا شما خود درفه درومینی وسط چه در فایده ممی اصلا شما انگار همه تو یکیه یعنی چه اون یکی یعنی چه غیر طرفی آقا نجرید اصلا با شام پیلام از ای ساختمون طرفی آقا نمجی طرف قانونه بجی حرف حقی زنه جناب عالی دیروز گفتی میگم نیشناختم الان اگه تو می زمین مت چه با گفتی اصلا آقا شاید آزاد جناب کنم عالی کاری نداشته بود
هر کاری بیره نه عزیز دلم تا الان جناب عالی تا الان که ما داشتم فکرشم گیر نبیدی ولی الان جناب عالی ختم گیری اومید مت کردی ساختمون حبوب هم ساختمونه چه خیلی مت کرده ساختمون چه خیلی ساختمونه چه سند خوصی سند سکن ایتری که ما با شای صحبتی کنم ایگاری نی خیلی قشنگ و قانونی درستش کنیم ولی ایتری که معلومه ما باید با قانون درستش کنیم با قانون درستش کنیم ایسی شای قبطی داشت آقا مثلا این دیگه درست کنم آقا میرم با قانون من نیگو با قانون نه یک برده با دست با اون صحبت آقا میرم با قانون من نیگو با میرم با قانون میرم با قانون دست با اون صحبت نکردن میرم با قانون به سلامت نه پاس سلامت این ساختونه دی نمیانه این ساخت خب میرم آقا کار قانونیش آقای ساختونه میرسه من نیگو قانون به سلامت به سلامت سلامت آقا صدا هم بیا پایین صدا هم بیا پایین صدا هم بیا پایین ساختمون خریم وقت اینجا آقا ایده مد ولی نه الان اصلا تو بعد زمان سیمو بگفتی دیروز چه قابل میشناسمش بگفتی نه اصلا چیه یه قابل مت کرده درسته؟ یه قابل خشم گیره خشم کلاورداره آقا ما فکر دوست چه آقا سالم نه من فکر چون به عنوان خریدار اومد از اون آقا خرید یا از همسر نه اصلا چیه آقا خش اومده متر نه اونم الان بیا بشینش کنیم همون چی بگاه گوشی من برم از آقا میبینم نه اصلا هیچ وجه این شرایط بید باید بشی فهمه ما این جهان شکایت چه دمه الله تو گران سراغ و چی این هم و شیبا آمد خدمت یه لطفی هم بکن همین جریان در فشه ما به عنوان شاهد هستم هر چی شاهدی نیستم من نگه آقا من علی نمیشناسم هستم که آقا علی دوش که آقا من علی اصلا نمیشناسم آن یه رفیق قدیمی میدونم چی آقایون 100 فایده کیلو برداشت هستی شاهدی به هر جا خوصی میام سی هر جا بی هر کاری هم داشته بوم زمین زارم دست در نکنه بو بشی فعلا دست در نکنه اما سی شاهدی حتما نیام الا رفیقام هم تماس جمع باشون چند تا شور هستن سی کار چه قانون میتونه باشه دست در نکنه ممنون شرمنده تو نونستم قضاوت توری پیش رایه خب آزازت بوحش شاید موفق مایه دست در نکنه خداحافظ یا الله فن سلام علیکم سلام علیکم سلامتی سلامتی خوبی سلامتی انگار ناراحتی ماشاءالله خوبی سلامتی چرا بهتره بود خوبم سن بیلی بدم حالا خوبی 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 خدایا شد خوبی چشم حسود انا شو ولی صاحب هونه نام شد رو لایک اون هم بفراتم خفا و برام باشه چرا نرد برام تو بس هم اصلا خوردی دارم هونه نفراتی بیانی بر پای خطور زنی بر پای خطور پیار رای بیا آقا تحلیک ولی کرو خواندم که میونه تحلیک خوش کرو خانده هنگی باید این مجموع خالی کنی بعد وقت بیت ساره اوزو یا چیزه پر معتم نمونه زندگی که کوپن عقل داره وظیفه چی اونه چرای بینه وظیفه چی چرای تو نمی برام نه همین زارم چرای دی تو نمی برام چرای پیان نجیم سازنده باید تا مشکلش هده او بدن لقت حالا بعد سعی پیش چیز لازم تو چیزی لازم تو بیشتر مثلا میام لازم داشتم خبرن نمیمونم عقل لازم داری حتی مثلا با خواستم چی نبیده خواستم هم را دیگه عقل لازم داری چی نی عقل لازم داری چی خواه نه یه چیزی نروشی دینش بجشتی باشه دی کار خیلی کار بشی با عقل بجشتیه چه عقلا عقل بیومر من سرت چی تنو اشتباه کردی نه با اونه نه بفرادی من شنوان الان یه چند سال آیله داره خاص قصه که نام دلش یه چند سال آیله داره با الان آوارو برو کوبرن وظیفه چه هر زبون چرا بده ما همون چی بگم فقط ایگام خدایا شکر چه همین سخش نشون داد بدون حساب اون یا پس خان با چیز زندگی کنم فقط یه نیگام نه درست شد همه یا هم ساختمون همه لچی بمت یا برا تازه همه بی جرمان یا رفت هم سایه دومن بس بتار کارده بشه تو اصلا کارده باشه رو نبودی چی نه؟ هده دم باید میشه دو بیایدن دن لقتی برد
نداری بشه کی بهتره بودی ده دوی دروش که آنچه چه تونه اجلدن کاش نوبی خشردی نه بازی کن دونه نه تونه فروت و زندگی مزه نابود چیزی برای خوب شنکن بیاد این بشینه نه زندگی نه خوبه که شخص ایندیای عقلیای وجه بالا پیل ساختمونه بذاره خونه و وجه بالا وجه زندگی تو مخ ساختمون اجلده نه اون روزله اون بود خدمت تو خواب بیام از او خیشقان کنم شدم خارجی رفته بود آره این بیمارستان یه بجه امضا کردم با اون دام دادگاه مو دیان که امضا کرده است که با یه عقل و صابی نه رو چی اده چی تو نفروت وینو ده با اون تردیشتان چه بودم تخت امضا شد ما همین مراسم نوری ها سوان پرسونه چه دم پرسونه چه دم چی هتی که نیده هتی بو باید تو عد باید هیچی پیلا خو وچی جلوفتم و وچی با هیچی من دستشون میتونن تو نتقلیه مکو سفت سخت باید تو وایسو سنه جنام چی؟ سنه شده نام شهربانو ویزش نام کابه من فقط تنها همین چی بگی چی دارن اینه که اینو دیونه نه که اسم سنی که اسم معامله انجام ببینیم ما یه طوری بودم تنها که مکن شو کنی آه. مثلا حواس شنه و شنه از روش آی کارت چیه حالا اسم ما خدمتت این ما این بیننده ما هم پیام بودن که برای یه سری قاسم بزن کشون شما این ما یه کلبه خرابه جوی ممولو اگر مونه نفراته و اخابتی لکنه بیا ایتی بیا مورد زندگی بیا انی تاریخ هم ما در خدمتیم نه فعلا چه میدونی پماتون هم میتونه ولی کنان توی چه زحمت او رو رفتن یه بیلی کرایه کنم بیام بنازش اصلا براندمش و چی گبان نایی کار نکن میتونه اجردن نه اسم خانزش به خاطر این هنزال و باری بار تو هم نه خوبی سنه نه یا چیزه نه چی اجرده نمیش و چی خیلی هم کار بده کار درستی کاش که کاری سنی اون نامه که امضا کردی میگه مورد میگه آه. نامه میگه با اصلا این نامه ده خوشموشی بگه همه کار انجام کاش ولی ما به یه چی خوشحالان که این کار چیه بگه خب ده دونم با چه زندگی کرد دونم چی کنم یه از اون بسته و دست خوش نبی نه ما اون چی که دست میبی هلاک هلای هم نیش کرد مثل چینه کارسازه و عقلش دست خودش نیست هلای نیش کرد درست چی کنم تو کارتون درست کو همون چی بگی تنها راه من همینی چی همون چی بگی از این یادم بیان میدو چیه بفهمه چی سنه هم نیست و چیه که خوش به چی کنه اون زنده تو بیشتر خرابی چی خرابتر چی کنیم از کارسازه به این خرابتر خب دید سارا مدونی تا مثلا نشستی که همه این حرف نظری مثلا توی جده یا مثلا سیده اینو واقعیت که باید اتفاق بیفته همون خب زانه بچست مخزن اگه رسد تا یه کلو یه دیونه ما اگه چقدر مثلا بگو یه دیونه مریضی چی لطفا ایرمه مخزن بچشو ها ما خنوم سیاتی یا آقا این من نمی‌چلونم به اون قرآن خوشید ما حرف آن چلونه چه سیراتی کنه ایما یه سری آقا بزنید یه سری آقا بزنید گیم اگر آواره بسیار خواب ورزایی توی دوری ممور اگر هم هر چی دوری هستی خودت میخواهی منال بنیسن میخواد کسی بسر ما خوش تبا دیونه نرات ممنون کت بشی یه حرفش یاد داره که میراتش خزانه بود آقای مطمئنیه و در داغره ملا چی هستن آورده تایلا مدونی حتی خواه رای متونیه در حالا ما میگیریم بیایم دار بگون چلو دیونه بیایم بگون چلو چه چلو دیونه مردم مریضی واقعا چلو نه به خواه تیمارستان اندت نقول میگه ایگه چلوله نه ایگه آقل ایگه چلوله ماست قاسم باش خب بشی خب بشی آقا موز این پذیرایی چی چه دیگه حرف لحظه‌ای خفو زیرا کسی چه چه حرف لزنه باش مدار خدمتان شاید حالا هر چی ورزیده دمایم خاله ما سی آقا اومدیم حالا چیزی کنید ما با خاطر آقا ما با خاطر آقا اومدیم واقعا تو کلیان چلوته حرف اینه ایراد مکنی باش بعدی حرفش نه ما اصلا هیچ زمان به موتی نیست نه بلا چی و سر ما اورد دخل تو تا خط
اون چیزی که ما خوشحالی بومین سر میزنیم دستو در نکنه ما در خدمتیم بو رفیقی دوستی آشنای سر یکی بزنه همون چی میگی دستو در نکنه الان ما که نیتا همیتونی اینه وید کنم برم و اینو بوی چه بیام برم اون الان همین استوری بیان دستو در نکنه موفق و یا علی به سلامت بلند بازی برو بابا چی میاد بگم حالا همه چی